بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت همه دوستان عزیز. انشالله که حالتون خوب باشه، سلامت باشین و همیشه در پناه خداوند باشین. خب عزیزان، میخوایم در مورد این صحبت کنیم که اصلا این موکل گیری و این داستانهایی که مخصوصا این روزا خیلی در موردش کلیپ میسازن و صحبت میکنن، یه توضیحات کاملی بدم که به یه آگاهی برسن دوستان، حداقل گرفتار اینطور مسائل نشن. قبل از اون 2 موضوع رو باید بگم. موضوع اول، به هر حال ما 21 روز شاید هم بیشتر یه چالشی رو گذاشتم که تو این چالش واقعا کسی شرکت نکرد، حالا به غیر از یه نفر که با یه اکانت فیکی اومد یه فیلم خارجی رو فرستاد برای من که استوریش هم کرده بودن، پسر روی نقاشی دست میزد. به هر حال کسی تو این چالش شرکت نکرد، کسی اصطلاحاً شرایط ما رو نپذیرفت، چالش ما رو نپذیرفت و شرکت نکرد و کلاً خواستم اعلام کنم که دیگه پایان این چالشه، چون متاسفانه خیلی مثلا میان فیلم های خارجی میفرستن، یه چیزای عجیب و غریبی میگن یا مثلا توهین میکنن. متاسفانه به جای که حالا اگر حرفی برای گفتن داشتن میتونستن تو اون چالش شرکت کنن، به جای اینکه بخوان توهین کنن یا بخوان حالا نظرات خاصی بدن و این چیزا. و ما خواستیم پایان چالش رو اعلام کنم و واقعا تو این چالش هیچ کس شرکت نکرد به غیر از یه 4-5 تا مثلا اکانتای فیک یه سری فیلم های مسخره میفرستادن و واقعا همه فیلم ها خارجی بود و اینکه فقط توهین، همین. و دیگه بچه هست دیگه، بچه ها توهین میکنن، چی بگم. البته نه همه، منظورم بچه های چینی ها، اینایی که فکر میکنن سنشون بالاه، منظورم با اون هست. خب بگذاریم دیگه، هر کس و شخصیت خودش، اون به من ربطی نداره، هر کس تو قبر خودش میخوابه. پس پایان چالش. مورد دومی که میخواستم بگم، ببینید دوستان، به هر حال ماه محرم و ماه صفر نزدیکه و ما توی محرم و صفر اصلا عقیقه انجام نمیدیم. خب به هیچ عنوان، یعنی این 2 ماه هیچ گونه عقیقه انجام داده نمیشه و هرچی هست قبل از محرم انجام میشه. و اینکه حالا بعضیا هستن، چون داشتیم تا الان خیلی ها رو داشتیم، مثلا شخص نذر کرده، نذر آقا امام حسینه، نذر آقا علی اصغر علیه السلام، نذر اماما کرده حالا تو محرم، حالا یا خارج از کشوره حالا یا تو ایران، شرایطشون نداره. خب از اون خواستن، حالا داریم تقریبا یه 7-8 نفری هستن، شاید هم بیشتر تا اونجایی که یادمه، اینا رو میتونیم انجام بدیم. ببین این عقیقه نیست، خب این نذره. خب ما این نذر رو میتونیم حالا طبق اون چیزی که شخص میگه، مثلا میگه نذر فلان امامه یا نذر آقا امام حسینه، خب ما میتونیم اینو انجام بدیم براتون. همونجا قربونی میشه توی حسینیه، حالا به صورت غذا پخش میشه و فیلمش هم براتون میفرستیم یا حالا استوری میکنیم. این از این کارو میشه توی محرم انجام داد، ولی واقعا عقیقه‌ای که بخوایم بزنیم یا بخوایم پاکسازی انجام بدیم توی محرم صفر این 2 ماه ما هیچ کاری انجام نمیدیم. این مورد دوم گفتم اطلاع بدم که حالا بدونن دوستان. یه مورد دیگه هست، مورد سوم. ببین دوستان، ما سایت داریم، یعنی سایت عقیقه، خب به اسم سایت آقا علی اصغره و هر کسی که میخواد پیش ما عقیقه بزنه باید وارد این سایت بشه. وارد سایت هم که میشی، پشتیبانی سایت یعنی تلگرامش و برنامه گفتینوش هست. خب حتی یه قسمتش هم هست میتونن وایس های کوتاه بذارن دوستان. هر کسی میخواد عقیقه بزنه از طریق این سایت وارد بشه. ببینین خیلی ها هستن، حالا به هر اسم و عنوانی، میخواد شاگرد باشه، میخواد مثلا دوست من باشه یا یه زمانی با هم دوست بوده یا منو میشناسه، یا اصلا یه بابا 70 غریبی، هم فامیلی هم اسم. این اشخاص متاسفانه زیاد شدن. خب و تنها خواهشی دارم گول کسی رو نخورید. ببینین دوستان،
حالا من میخوام یه جمله رو بگم، شاید بابام هم ناراحت بشه. خب ولی اگر شخص بابای من بود، یعنی دیگه پدرم، از پدرم که دیگه نزدیکتر نیست و عزیزتر نیست، خب حتی اگر بابای من بود گفت من باباشم بیان فلان، شما قبول نکنید، که هرچه همچی اتفاقی هیچ وقت نمیفته. دارم مثال میزنم، یعنی دیگه بدونین تا این حد. پس لطفاً خواهشاً گول کسی رو نخورید. سایت هست، وارد سایت بشین، از طریق همون سایت میتونین با ادمین تلگرام صحبت بکنین، همه اینا هست. این نکته. و یه نکته بعدی، ببینید دوستان، من اصلا تو مباحث ارز دیجیتال و ارز رمز و این چیزا هیچ گونه فعالیتی ندارم و اصلا هم خوشم نمیاد از این داستانا. باز یه تعدادی هستن توی تلگرام دارن سر این چیزا تبلیغاتی میکنن و دارن انجام میدن. خواهش میکنم گول اینا رو نخورید، تمنا میکنم گول اینا رو نخورید. این داستانا، ببین من وقتی خودم هستم، خودم سایت دارم، روش کار من این شکلیه. ببینید من برای رزق و روزی شخص کاری رو انجام نمیدم. اگر رزقش واقعا بسته باشه بهش میگم، باز باشم بهش میگم، لحاظ ماورایی، نه از لحاظ گناه و کارما و این چیزا. برخواه چیزی در زندگی خودشه. مباحث محبت بین زن و شوهر، مباحث دعانویسی، مباحث انگشتر موکل دار، به والله به کی قسم بخورم، حتی خوشم هم نمیاد به خدا، یعنی به آقا حضرت عباس قسم، من تو این مسائل نیستم. خب و بعضیا یه تعداد کمی هستن، مثلا طرف دنبال اینه که خب زن و شوهرم بینشون اختلافاتی پیش اومده، مسئلهش حل بشه، میره توی تلگرام میگرده، گیر همین کانالای یا حالا اینستا، کانالای فیکی که زده شده، شخصی حالا به اسم شاگرد، به اسم فامیل، به اسم دوست، میدونیم ورود میکنه به این داستانا و متاسفانه میره یه هزینه هایی میده. حالا بعضیشون هم زرنگن، هزینه ای رو نمیدن، عکسش رو میفرستم و ما شروع میکنیم بستن اون حالا کانال، اگه بتونیم ببندیمش میبندیمش یا اطلاع رسانی میکنیم. پس خواهش میکنم دوستان لطفاً گول این مسائل رو نخوریم و من واقعا این کارا رو انجام نمیدم. بله اگر مشکل ماورایی داری واقعا اون مشکل برطرف میشه. اگر مشکل افسردگی داری، نه واقعا افسردگی یه چیزیه که درون خود انسانه، حتی اگر عقیقه هم بزنه 4-5 روز حالش خوبه، 4-5 روز سبکه، چون افسردن، چون از کلمات، افکار، رفتارهای اشتباه داره استفاده میکنه، دوباره انرژی خار جذب میکنه، یعنی یه چیز طبیعیه. خب پس برای افسردگی، برای اینکه مثلا بره شخص سر کار، برای این چیزا ما عقیقه نمیزنیم. اینا من بارها گفتم. خب برای اینکه مثلا طرف بخواد ازدواج بکنه، نه، مشکل ماورا. خب فقط مشکل ماورا، طرف واقعا اگه مشکلش ماورایی باشه حل میشه. اگر نه مشکلش حالا به هر حال اخلاقشه، رفتارشه، نوع زندگیشه، شرایط اجتماعیشه، تفکراتشه، اینا واقعا رفع نمیشه. و یادتون باشه همه چیز دست خداست، یعنی این نکته رو باید حتما در نظر بگیرید. خب و بازم میگم من تو مباحث ارز دیجیتال و این داستانه اصلا نیستم و هر کس به این اسم داره چی میکنه، لطفاً خودتون اگه جایی میبینینش مسدودشون کنین. مثلا حالا چی میگن، یادم رفت، یه گزارشی میدن توی تلگرام یا حالا اینستا یا یوتیوب، اون کار رو انجام بدین. وقتی یه تعداد این کار کنن دیگه اون شخص نمیتونه از این طریق سر یه عده کلاه بذاره. خب بریم سر وقت این داستان موکل گیری که در موردش صحبت میشه و خیلی هم سوال میپرسن. من تو سوالات خیلی دیدم این مسئله رو، تصمیم بر این شد که آقا در مورد این کامل صحبت کنیم. ببینید این که میگن موکل گیری، مثلا طرف میخواد بگه من میخوام موکل داشته باشم. موکل اصلا یعنی چی؟ یعنی شما موجود ماورایی رو به خدمت بگیری، در اختیارت باشه، حرفتو گوش کنه، برات کار انجام بده. خب به این میگن موکل. اسمش اصطلاحاً موکله، چیزی که عامیانه میگن. خب یعنی چی؟ یعنی هم موجود ماورایی، حالا جن دیگه یا هر نوع از اجنه میتونه باشه. خب زمانی که در خدمتت باشه بهش میگن
موکل. یعنی شما موکل گرفتی، خب گمارده شده، مثلا سپرده شده، در خدمت شما بودن. عامیانش مثلا بعضیا میگن تسخیرش، که این جنه رو تسخیر کرده، در اختیار خودش گرفته. کلا به این میگن موکل. پس موکل یک موجود دیگری نیست دوستان، متوجهین؟ مثلا بگین فکر کنین یه موجود دیگه‌ایه، نه، همون اجنه هستن. حالا نوعهای مختلف، انواع مختلف. حالا ما باز عامیانه تر صحبت میکنیم. خب من سعی میکنم خیلی عامیانه انواع مختلفش رو بهتون توضیح بدم. چیزی که حالا توی کتاب‌های علوم غریبه میگن، چیزی که عامیانه میگن، من از همون اسما استفاده میکنم که بهتر این موضوع رو یاد بگیرید. نوع اولش اصطلاحاً بهشون میگن موکلین ملک یا ملکی. خب چیزی که میگن، خود عامیانه میگن، حالا اون اساتید علوم غریبه، اینا در واقع همون اجنه یا موجودات رحمانی و روحانی هستن، یعنی موجودات نورانی. که این موجودات نورانی، حالا خب اساتید علوم غریبه میان یه سری چله نشینی ها میگن، یه سری داستان ها میگن انجام بدید که به اینا رو به دست بیارین، در صورتی که اصلا این شکلی نیست. موجود نورانی مباحث مهمی رو مد نظر قرار میده. مبحث مهمش اینه تزکیه نفس، یعنی شخص خودسازی خودش رو درست انجام بده، یعنی شروع بکنه انجام بده. مورد بعدی عباداتشه، یعنی معنویاتش درست باشه، معنویات عبادی، معنویات اجتماعی، معنویات درونی، معنویات بیرونی، معنویات خانوادگی. میدونین همه این مباحثش باید درست باشه که بند اتصالش، ببینیم دوستان ما انسان ها 3 بند اتصال داریم. یکیش این اصلی است، یکیش از چاکرای قلبه، یکیش از نافه، خب یا همون ریسمان بهش میگن، حالا ریسمان نقره‌ای، آبی، طلایی. ولی این بند اتصال متغیره. حالا اینو من توی کلیپ جداگونه براتون توضیح میدم تو همین هفته آینده انشالله که بهتر درکش کنین اصلا چیه. خب اونا به این نورانیته براشون مهمه که یک موجوده، حالا اینا بهش میگن ملک، خب یک موجود رحمانی یا روحانی، یعنی موجود نورانی بیاد سمت شخص. این یه مسئله. وقتی میاد سمت شخص، به خاطر اینکه اون شخص طرف حرفش و عملش یکیه، خب حرفش و عملش یکیه و در مسیر نور داره تلاش میکنه، میره، تزکیه نفس داره، خودشو داره میسازه، اینا میان. حالا چیزی که اساتید علوم غریبه میگن نه تو باید بری چله بگیری فلان کنی، اینطور کارها و این داستانا، در صورتی که اصلا اینجوری نیست. خب مورد بعدی موکلین. حالا گفتم موکل یعنی در اختیارتون باشه. موکلین سفلی هستن. موکلین سفلی معمولا موکلین سفلی رو با ریاضت‌های خیلی سخت و یک نوع با طلسمات و احضارات این موجود رو احضارش میکنن و بسیار موجود خطرناکی هم هستن سفلی ها. یکی از مباحثی که بعضی ها میان چله های قرآنی ور میدارن و فکر میکنن میتونن موکلین قرآن رو در اختیار بگیرن، در واقع همین سفلی ها هستن. سفلی ها هم خب چندین نوع مختلف دارن. خب ما بحثمون سر اوناییه که به هر حال میری پیش یه استاد علوم غریبه، به تو میگه آقا بیا یه چله نشینی موکل انجام بده. یه نکته، موجودات نورانی با چله نشینی های موکلی و احضارات و اینا نمیان، اینو داشته باشین. حالا سفلی ها مثلا میاد بهت میگه آقا موکل سوره یاسین، در صورتی که قرآن دست فرشتگانه. شما میای اینا رو میخونی، یک سری اسامی مثلا اجنه رو بهت هم میده.
خب اون اسامی رو هم استفاده میکنی که بتونی یک موکل رو به اصطلاح اساتید علوم غریبه موکلین قرآن شنیدین؟ مثلا خدا ما رو ببخشه استغفرالله، مثلا میگه موکل سوره یاسین، موکل آیت الکرسی، موکل فلان. خب در صورتی که اصلا اینجور نیست، قرآن دست فرشتگانه و این مسائل برمیگرده به اجنه سفلی. اجنه سفلی خب اینا موجوداتی هستن که حالا با مثلا مباحثی که قرآنی و ذکر و اینا هیچ مشکلی ندارن و بر چندین نوع هستن. بستگی داره اون احضارات به چه شکل باشه، 3 روزه، 7 روزه، 15 روزه، 21 روزه، 40 روزه، 101 روزه، بستگی داره. 1000 روزه نسبت به درجه اون موجود سفلیه که میخواد شخص جذبش کنه. خب تا اینجاشو متوجه شدین؟ این از سفلی ها. بعدیا احضارات بعدی که در موکل گیریه. و این دوستان اینا رو دارم بهتون میگم آگاه بشین، نرین توی یه سری این پیجا خودتون رو بیچاره بکنید. خب بدونین اصلا بر چند قسمه. بعدیش میشه موکلین کواکبی، اصطلاحاً چیزی که گفته میشه که مربوط میشه به ستارگان و سیارات و نجوم و به هر حال یک نوع طلسم نویسی های نجومی. حالا موکلین کواکب به چه شکلی؟ اینا بسیار بسیار موجودات قدرتمندی هستن و اجازه ورود به پایین اومدن رو ندارن. یعنی منظور بیان تو دنیا انسانی منظورمه، همچین اجازه ندارن. و مثلا اون دانویس یا حالا استاد علوم غریبه میاد به شما یک روش میده، یک روش چله نشینی به همراه یک سری تلسمات، یا حالا اون تلسمات رو در انتها براتون توضیح میدم چجوری میشینن احضار میکنن. میاد یه سری دستورالعملایی به شما میده که میگه آقا موکل کواکبی بیار. حالا بعضی هاشون که یک مقدار حالا علمشون کمتره یا یه چیزی تو این کتابای علوم غریبه دیدن و خوندن، به شخص میگن آقا شما مثلا طالعت بسته شده، ستارت مشکل داره، کواکبت مشکل داره، بیا احضار موجود کواکب بزن تا طالع نحسی از رود برداشته بشه. و طرف نمیدونه داره با خودش چه کار میکنه، که اصلا همچین مبحثی هم نیست در واقع، ولی چیزی که میگن خودشون. خب و گفتیم پس موکلینی که اصطلاحاً بهشون میگن کواکبی، اینا اصلا توی دنیا انسانی اجازه ورود اصلا ندارن و فقط از اسامیشون استفاده میشه به خاطر اون انرژی و قدرتشون. و در اینجا هم بیشتر یا اجنه های آزاد میان، یعنی جنی که داره اون دوربر میچرخه اونو جذب میکنید، چون احضار موکلین کواکبی در جا دریچه باز میکنه. حالا امکان داره هر چیزی رو بکشه پایین، یعنی بیاره در دنیا انسانی منظورم، بیاره تو خونه شما، جایی که داری احضار میزنی، که اصلش هم اینه که تو بیابون این کار انجام بشه، نه جنگل نه کوه نه هیچ جای دیگه. کواکبی فقط تو بیابونه، چون دریچه خیلی بزرگی باز میشه و حتی احتمال داره شخص هلاک بشه، نابود بشه، از بین بره. حالا اگه به جنون نرسه احتمال داره بمیره، اینقدر خطرناکه که انشالله هیچ کس این کار انجام نده. خب این از این. نوع دیگر میشه موکلین کتابی. شما یک کتابی داری، این کتاب توی نسلتون چرخیده، خب توی نسلتون چرخیده، کتاب دانویسی، پدر بزرگت اینو داشته، که اینا هم جز باز همون وراثتی ها، ولی نه وراثتی که از طلسم و جادو اومده، وراثتی که از کتاب داره در خانواده میچرخه. متوجه این؟ نسل به نسل یک کتابه دارن به شما میدن، شما میدیش به او، شما میدیش به او. این کتاب بهش میگن موکلین کتابی. موکلین کتابی، شما اگر یک کتاب دعا داشته باشی که نسلی چرخیده و از اون کتاب قلم خورده باشه، یعنی نوشته شده باشه، حالا یکی از این نسل، پدر بزرگ، پدر، حالا مادر، هر کسی از این نوشته شده باشه تا 7 نسل، این کتاب خب
در دنیای ماورا همین کتاب هست، یعنی وجود داره. درسته در دنیای انسانیه، در دنیای انسانی شکل گرفته، ولی همین کتاب هم در دنیای ماورا هست به شکل دیگه ای. و چه کسی این کتاب رو ساخته و جمع آوری کرده؟ خیلی مهمه. اون کسی که این کارو کرده در دنیای ماورا عکسش رو اون کتابه هست. حالا شاید در برون فکنی های این به تورتون بخوره یا در خواب، عکسش روی کتاب هست و این کتاب نسلیه. به فرزند، اینا فرزند پدر به فرزند، فرزند به فرزند خودش، میدونی اینطوری دست به دست میشه. ولی اون اولین کسی که اینو جمع آوری کرده هست. حالا ما یک سری از این کتاب ها داریم که توی نسل ها کسی ازشون استفاده نمیکنه. مثلا چطور؟ مثلا یک نسل کامل یا 2 نسل از این کتاب هیچ کدوم استفاده نکردن، یعنی حتی بازش نکرده بخونه. خب اینا موکلینشون به یه حالت استوب، استانبای، استراحت، یه همچین حالتی میشن، اتصالاتشون ضعیف میشه، ولی هستن، وجود دارن، میتونن بیان تو خونه زندگی شخص رو برن، چون کتاب اونجاست و اینا همه به کتاب وصلن، میتونن برن بیان، ولی اتصالاتشون به دنیای موجودات خود انسان ها، خود آدم ها، با آدمایی که مال اون نسل هستن ضعیف میشه، نه قطع بشه. و به خاطر همین، به خاطر حیات خودشون، زندگی خودشون تلاش میکنن یکی از این افراد دعانویس بشه، قلم بزنه، بابا این کتاب ورداره بخونه، میدونی، یعنی حتی این کتاب قلم بشه یکی بخونه، این چه طلسمیه، چجوریه، فلان، اینا رو بخونه. زمانی که بخونه اونا اتصالشون قوی تر میشه و به هر حال رفته رفته ورودشون قوی تر میشه. یکی از اونا رو یا دعانویس میکنن یا میبرنش تو مسائلی، حالا فالگیری یا هر چیزی که به اون کتاب ربط داره. این خیلی نکته مهمیه. حالا همین موکلین کتابی، ما کسایی رو داریم که شخص مثلا رفته کتاب دعای پدر بزرگش یا اجدادش یا پدرش یا هر کسی رو در آب انداخته و توبه کرده، یعنی اتصال و ورداشتن و یک سری عقیقه ها زده، اتصالات ورشه شده. حالا این کتاب در دنیای ماورا هست، در دنیا انسانی نیست. اینجا یک سری از اساتید حرفه‌ای، کسانی که میبینن، کسانی که ارتباطاتشون قویه و خیلی باید شخص خاص باشه که تو ماورا بتونه بعضی از این کتابا رو پیدا کنه و شخص باید به یک سری موجودات تاریکی حالا یا بهشون وصل باشه یا بتونه ازشون کمک بگیره که این کتاب رو پیدا بکنه، که ما خیلی از این کتاب ها زیاد داریم در دنیای ماورا و به این راحتی پیدا نمیشن و تو خود ماورا همون اجنه کتاب دستشونه. کسی که از نسل اون شخص باشه، حالا تا 100 سال بعدش، بله میان تو خوابش کتاب رو بهش نشون میدن، اون میتونه، چون خونشه، فرق نمیکنه. ولی یه شخص غریب و اون نسل هم اصلا دیگه خبر نداره، یه شخص غریب میخواد اونو به دست بیاره. خب حالا تو این به دست آوردن یک چالش‌های ماورایی داره که خیلی هم سخته، اصلا کار هر کسی نیست. اینایی هم که میبینین اینا اصلا نمیتونن، یه افرادی که میبینین ادعای علوم غریبه داره اصلا نمیدونن چیه این داستان و منم دارم برای اولین بار اینو میگم. اینجوریه. حالا ما یک سری اساتید داریم در دنیای نور، کارشون اینه این کتابا رو پیدا میکنن و میفرستن بالا، یعنی دست یک موجود روحانی میدنش با یک سری ابزار مثل صندوق ماننده، میبرنش بالا که فرشتگان از بینش ببرن، باطلش بکنن. این یه چیزی بود که حالا تا حالا مطمئنم جایی نشینده بودیم. این از موکلین کتابی. حالا میریم سر وقت موکلین کافر. حالا این موکل کتابی هم یه توضیح بدم. ببینید الان تقریبا 50 یا 70 ساله که ما کتابی رو نداریم که در دنیای ماورا باشتش.
یعنی اکثر کتابایی که میبینین دعانویسا استفاده میکنن بخش زمینی دارن، بخش ماورایی ندارن دوستان. این یه نکته خیلی مهمه و خدا رو 1000 مرتبه شد، چون اگر اونجوری بود خیلی وحشتناک میشد و حالا مورد همین جوریش پوست مردم کندن دیگه. اگر اونجوری بود که خیلی افتضاح بود. و مورد بعدی که خیلی مهمه، خب این کتاب ها، مثلا شما یه شخصی تو نسلشون کتاب داشتن، اومدن این کتاب انداختنش تو بیابون، یا اصلا این کتاب گم شده یا یکی ازشون دزدیده. خب اون کتاب اگر شخص دیگری که دزدیدتش یا پیداش کرده یا رفته از جای خریدتش، چون همخون و از نسل اون دعانویس نیست، موکلین خود اون کتاب هیچ کاری انجام نمیدن. متوجهین؟ و اینجا چه اتفاقی میفته؟ همون چیزی که قبلا توضیح دادم. شخص به شما یک دعا میده، میگه برو اینو مثلا بسوزون. وقتی میسوزونی، اولین جنی که اون اطراف هست و در حصار اون یا اون طلسم قرار میدی. متوجهین؟ اینه داستان. از این اتفاقات میفته. مثلا شو بهتون یه دعایی میده، میگه برو این دعا رو چی میدونم فلان کار انجام بده، اینو بخور، اینو بسوزون. اینا اولین جنی که تو اون منطقه هست شما گرفت، یعنی در واقع اون جن رو میکشونینش، میاد میفته تو حصار و اون جن میشه خادم این طلسم. چرا؟ چون موکلین کتاب این کار رو نمی کنن. و نکته بسیار مهم، حالا اینا بدونی این چیزها رو، ما کسایی رو داریم که نسل در نسل کتاب‌هایی رو دارن و این کتاب‌ها فکر نکنین یه کتابیه که چاپ شده، نه، یه دفتر مانندیه، نسل به نسل توشون داره میچرخه. متاسفانه. این از این. حالا موکلین، ما داریم در مورد مثلا احضارات یا استخدام موکلین صحبت میکنیم. نوع بعدیش میشن موکلین کافر. خب موکلین کافر، اولی که احضار کردنشون بسیار سخت‌تره، خطرناکه. اصلا کلا همه موکل‌ها احضارشون خطرناکه. حالا توضیح میدم در ادامه. این میشه کافرها. کافرها به چه شکل احضارشون؟ اونا دیگه به شکل این که بیای بشینی چله نشینی بکنی، قرآن بخونی، این چیزا نیست. خب کافرها یعنی کافرهای خطرناک درجه یکا رو با نجاسات، با مندیل کشیدنهای خاص، حالا توضیح میدم، با خون خود انسان، خون حیوانات مثلا ناجور، با اینا حیواناتی که میگم مثلا یک سری کارا رو اون حیوانات انجام میدن، با پوست. مثلا خیلی ها هستن مثلا پوست یک حیوانی رو میان تو باغچه خونشون چال میکنن، روش دعا مینویسن، این احضار اجنه کافره. یا مثلا میان سر مرغ و روش یه سری چیزا میخونن، توی زمین خونشون چال میکنن، یا پای مرغ یا حالا خروس، فرق نمیکنه، یا یه خونریزی دور خونه میکنن، یا اینکه مثلا از نجاسات ادرار استفاده میکنن برای دور خونه، یا یک سری طلسمات رو توی آب میریزن و همراه با اون آب یک سری ادرار میریزن یا مدفوع حیوانی میریزن، حالا یا تو خونشون یا دور خونشون میچرخونن. اینا همه احضارات اجنه کافر حساب میشه. همون چیزی که خیلی ها میگن جادوی سیاه. خب در واقع همینه بحثش. این از کافرها. حالا طرف از طلسماتش، حالا طرف طلسماتی که احضار حساب میشن، میخواد بره جن کافر احضار کنه. خب این باید چیکار کنه؟ اینا از یک سری مندیل ها یا سنگ ها استفاده میکنن. ما اشکال گفتیم حالا تو اون مبحث فیلم ابعاد، مثلا میاد یه مثلث میکشه، حالا رو به بالا رو به پایین، یا ستاره میکشه، یا یک دایره بهش میگن حلزونی اون شکلی میکشه،
نه دایره خالی، نه حلزونی. اگر دایره خالی بخواد بکشه، مثلا یک تعداد کبوتر رو قربونی میکنه، تعداد داره عددش رو نمیگم، کنار همدیگه میخوابونه، مثل دایرهش میکنه و میشینه وسط. از بخورات یا شمع‌ها یا عودهای مختلف بعد استفاده میکنه. پشت به قبله میشینه، با لباس تقریبا برهنه‌ای میشینه و این احضارات اصلا تو خونه انجام نمیشه. هر کس تو خونه خودش انجام بده خودش و نسل و جد و آبادش رو بیچاره میکنه و این احضارات احتمال هلاکت داره، یعنی مردن داره، طرف میمیره، احتمال داره اگر فلج نشه، اگر کور نشه، اگر به جنون نرسه، چون فشار بسیار زیادی به حاله بدن میاد و احتمال داره حاله پاره بشه، احتمال داره زیر اون فشار خیلی زیاد همزاد بمیره یا فلج بشه و خود شما هم اون حالت بهتون دست میده، طبیعیه. این از احضارات مال کافرها. پس هر کس بهتون میگه لطفاً خواهشاً، من دارم میبینم تو دنیای مجازی میان یک مدل احضارات یاد میدن و میگنش با اجنه ارتباط میگیری. نه، این شکلی نیست دوستان. یا مثلا بهتون میگن چشمتون باز میشه. اصلاً به هیچ عنوان، به هیچ عنوان، به هیچ عنوان شما با هیچ مدل احضاری، با هیچ روشی نمیتونی اون موجود رو ببینی و احتمال، حالا ادامه میدم، فقط احتمال که نه 100% ضربه خوردنت هست. مورد بعدی احضارات هندیه که حالا میبینیم متاسفانه تو دنیای مجازی باز شکل گرفته. احضارات هندی چه کار میکنن؟ شما هر نوع احضار هندی که بزنید، و باز تکرار میکنم، هر نوع احضار هندی که میان از اسامی الههای باستان یا حالا همین الههای هندی و این چیزا استفاده میکنن از اسامیشون، بلا استثناء، باز تکرار میکنم، بلا استثناء موجودات دربند و آزاد میکنید. یعنی جنی یا موجودی که آزاده رو جذب نمی کنی، در واقع جنی که در حصار قفل شده در زندانها قرار داره اون آزاد میکنی، که اکثر اینها دیوها هستن یا عفاریت یا عجوزه ها، حالا ام صبیان های خاصه، یا شیاطین. پس خیلی خطرش زیاده و موجودی که هزاران سال در بند بوده وقتی میاتش شوخی بردار نیست. یا غول‌ها هم هستن. ما در طول تاریخ انسان‌های زیادی رو داشتیم که حالا تو مباحث نور کار میکردن و موجودات خیلی زیادی رو بستن، حالا یا از بین بردن یا بستن این موجودات رو. و متاسفانه انسانهای زیادی هم داریم به عشق دنیای ماورا، به عشق جادوگری، به عشق این مسائل، متاسفانه میان احضاراتی رو میسازن که خب به هر حال اینا حالا یا تو خواب بهشون گفته میشه یا تلقین میشه یا توی یه سری کتابا پیدا میکنن اینا رو. حالا یه نفر دیگه این کارو کرده، مثلا میبینی اون با دنیای سیاهی ارتباط داشته، اومده یه کتاب درست کرده و این کتاب حالا مثلا بعد از 100 سال افتاده دست یه نفر که هیچی حالیش نیست و فقط میخواد یه کاری انجام بده و فکر عواقبش نیست و مردم هم براش اصلا مهم نیستن. خب میاد این چیزا رو یاد میده و دست به دست میشه دیگه، ای به اون میگه، او به اون میگه، به خودت میای میبینی همه دارن احضار هندی میزنن دیگه، نمیدونن چه چیزایی رو آزاد میکنن. بله دوستان، آخر از زمان همین چیزاست. این که میگن در آخر از زمان یک سری دروازه ها باز میشه، یک سری پورتال های بزرگ باز میشن، جابجا میشن، همین مسائلیه که ما انسان ها بدونی که بدونیم داریم انجام میدیم، بدونی که ازش آگاه باشیم. و وقتی یک دیو و شما آزاد میکنید، خب فکر نکن به این راحتی دیگه میشه اون دیو بست. خیلی درد سر داره و موجودات خیلی بزرگی باید باشن که بتونن اونو دوباره دربندش کنن و شوخی بردار نیست.
اینجوری نیست که بری پیش یه دعانویس یه دعا بهت بده حالت خوب بشه. خب معمولا مردم مسائل ماورایی رو که نمیبینن، معمولا فقط حال خودشون براشون مهمه. خب دیگه من این خواب رو نبینم، این درد رو نداشته باشم، رزق، مخصوصا رزق. خب طرف فکر رزقشه فقط، دیگه نمیدونه چه کار کرده، نمیدونه با بچه خودش چه کرده، در آینده قرار چه اتفاقی براش بیفته، با نوه خودش چه کرده، با نسل خودش چه کرده. الان میخواد رزقش باز بود، یعنی رزق پول داشته باشه. میدونیم در صورتی که نمیاد آقا از خدا بخوا، رزقت مشکل داره یه چله توبه وردار، رزقت مشکل داره چله شکرگزاری و استغفرالله وردار، رزقت مشکل داره چله رد مظالم وردار تا رزقت باز بشه، ازدواجت مشکل داره چله شکرگزاری و استغفار وردار، چله دعای توسل وردار، چله دعای معراج یا گنج العرش اینا رو وردار اگه رزقت مشکل داره، چله سوره احزاب رو وردار، سوره یاسین وردار، رزقت بقولن باز شه، ازدواجت درست بشه. میدونی نمیان از خدا بخوان، میانی کار انجام میده، بعدش هم نهایت میره یه غسل قرآنی میگیره یا یه عقیقه میزنه یه غسل قرآنی انجام میده، دیگه نمیدونه آقا اتصالات وراثتی زده. خب این از احضارات هندی. یه بحثش میشه احضارات یهودی، چون قبایل اجنه یهودی ما زیاد داریم. حالا این یهودی رو بذاریم من توی کلیپ دیگه توضیح بدم انشالله، چون خیلی مبحثش زیاده کامل براتون بگم چی به چیه. خب این از این. و احضار، ببینین باز میگم اگر کسی بهتون گفت شما این اسامی اجنه رو بخونید اینا میان به شما کمک میکنن، دوستان شما دارین احضار میزنید. اگر بهتون گفت این چله رو وردارین به عنوان موکل گیری، نه چله حاجت، نه چله قرب الهی، نه ختمی که به قرب الهی باشه، نه ختمی یا چله که برای سلامتی یا شفا باشه یا برای رزق باشه یا برای ازدواج باشه، نه چله نشینی هایی که برای موکل گیریه. اول بهتون بگم که کسی که این کار رو میکنه خب اون مبحث معنویات الهی درونش نیست. چرا؟ چون داره مسیر رو اشتباه میره. خدا هیچ وقت نگفته شما بشین به خاطر مباحث دنیویت به دست آوردن قدرت ها، به دست آوردن ارتباط با مباحث پنهانی بیا موکلین احضار کن، بیا برو توی کوه، بیا برو توی غار، بیا برو توی جنگل، توی اتاق خودت شروع بکن چله‌گیری های سنگین برای ارتباط با موکلین. پس این یه گناه حساب میشه. یا اینکه بخوای چشمت باز شه، یا برای کنجکاوی بخوای اجنه رو ببینی و این گناه حساب میشه و عواقبش خیلی بدتر از اون چیزیه که فکر بکنید. در واقع انسانهایی که احضار میزنن، حالا چه خودش بشینه احضار بزنه، چه بره یک طلسم یا ورد بگیره برای اینکه مثلا کارش را بیفته، یه طلسمی رو بگیره که نوع احضاری باشه، مثل همون گفتم توی خونه هاشون چه کار میکنن بعضیا. خب اینا در واقع یک کفر پنهانه. شما در احضار به هیچ عنوان جنی رو نمیبینی، فقط احتمال داره سایه‌ای رو ببینید و یواش یواش مثلا در خوابتون یک سری اتفاقات بیفته که خیلی اذیت و آزار زیادی داره. دومین مورد بازی با ذهن ناخودآگاهه. خیلی ها هستن فکر میکنن موکل دارن و فکر میکنن صدایی که در سرشون هست صدای موکل یا اجنه است، در صورت این فقط و فقط بازی ضمیر ناخودآگاه شماست، بازی ذهن شماست که بر اثر اون احضاری که زدی یا اعلام اصطلاحاً که کردی فشار بسیار زیادی به حاله بدنت اومده. نشستی یه سری کارا انجام دادی، فشار خیلی زیادی به حاله بدنت اومده
و سیستم ضمیر ناخودآگاه شما دچار تنش فرکانسی شده، دچار مشکل شده و تو سرت یه صداهایی میشنوی در صورتی که اصلا موجودی به تو اصل نیست، اصلا موجودی نیست. این چی میگم؟ و به مرور زمان خودشو یک لقمه آماده میکنه برای اجنه، نیازم به هزار نداره، میتونن هر نوع اجنه‌ای طرفو به بازی بگیرن. و اینم بدونید اونا یواش یواش انرژیشو ور میدارن و استفاده میکنن، اینجوری نیست که بیان هی تو سر شرط بزنن فلان بکنن. یعنی یک سری وابستگی های روانی برای شخص درست میکنه. ببین تمام کسان، اکثرا نمیگیم تمام، 80% کسانی که وارد این مباحث میشن مرتب دعا میگیره، مرتب طلسم میگیره، احضارات میگیره، یک سری چله ها ور میداره، دوچار یک سری وسواس ها میشه، یعنی یک سری وابستگی های روانی پیدا میکنه، ورود میکنه به یک سری توهمات، تخیلات، به نقطه‌ای میرسه هر قدمی رو که میخواد توی زندگیش برداره میگه من موکل دارم، موکل من فلان کار رو راه بنداز، موکل من فلان کار رو انجام بده و توی ذهنش یه اسمی هم براش انتخاب میکنه. باور کنید دوستان، من خیلی از اسمایی که میگن عزیزان اصلا اینا در دنیای ماورا وجود ندارن و این فقط یک وابستگی روانی و یک بازی ضمیر ناخودآگاهه. حالا اصلا طرف اومده یک سری اظهارات انجام داده، یه موجوداتی دورش اومدن، گفتیم حالا اول به صورت یک سری سایه ها میبینه و مریض میشن، 100% مریض میشن، مریضی مثل حالت سرماخوردگی خیلی شدید، تب لرزهای خیلی زیاد، بدن دردهای خیلی زیاد و این بیماریه احتمال داره بین بستگی داره اون جنی که اومده باشه چقدر ضربه زده باشه، با چه فشاری اومده باشه، دریچه که باز کرده با چه فشاری بوده، بین یک هفته تا نهایت یک ماه، بعد یک ماه دیگه نهایتش میگم خوب میشه. خب اینا شروع میکنن دروغ گفتن به شخص، یعنی توی خواب دروغای زیادی بهش میگن، چه جن یهودی، سفلی، کافر، حالا هر نوعی باشه، اینا دروغ زیاد میگن و طرفو فریبش میدن و در یک کفر پنهان قرارش میدن. میدونید طرف اصلا خودش نمیدونه، هیچ اصطلاحاً مطالعات دینی هم نداشته یا الهی، حالا نسبت به هر دینی که داره، مسلمون باشه، مسیحی باشه، یهودی باشه، به هر چیزی یکتا پرست. خب میان گولش میزنن، راست و دروغ براش قاطی میکنن که طرف دوچار کفر پنهان بشه، هی آلوده بشه آلوده بشه آلوده بشه و اینا رو انتقال بده به خانواده، دوست، رفیق، اگرم دنیای مجازی باشه دیگه بدتر. میدونی هی انتقال بده انتقال بده، بذر رو بکاره، بذر کفر پنهان رو بکاره، بذر علاقه به دیدن اجنه رو بکاره، بذر اینو بکاره که آقا اگر جن با شما با موکل داشته باشی جذبت میره بالا، شما موکل داشته باشی همه کارات راه میفته، شما موکل داشته باشی میتونی از آینده خبر داشته باشی. این چیزا رو میکنن، این بذر رو میکارن تو وجود خود شخص و شخص به دیگران، شخص باورش شده که داره به دیگران میگه دیگه، بذر اینو میکارن که تو به راحتی میتونی به مردم کمک کنی در صورتی که تو مسئول نیستی، تو مسئول خودتی فقط. یعنی چی به مردم کمک کنی؟ تو اول باید به خودت کمک کنی، بعد به دیگران، و تو حق آگاهی رسوندن فقط میتونی بگی. حتی کسی، ببین خیلی نکته مهمیه، حتی یه نفر که داره توی دنیای جنا دست و پا میزنه و جنا پوستش کندن، خب شما فقط حق اینو داری بهش بگی آقا شما میتونی پاکسازی کنی و با این روش میتونی خودتو خوب کنی، تمام دیگه. نباید بهش گیر بدی چون اون بلا سر خودت میاد، سنگینی ازتت میکنن اون موجودات و شخص امتحانش اصلا اینه، رنجش اینه. اون جن که همطور که نیومده تو زندگیش، از یه طریقی اومده، رنجش اینه. شما نهایت میتونی چند بار بهش بگی،
دیگه خودش باید تصمیم بگیره که بخواد خوب بشه یا خوب نشه، بخواد مسیر درست رو بره یا نره. به هر حال ما بحثمون سر این بود که یه بذری رو میکارن تو دل اشخاصی که علاقه دارن به این چیزا. من چرا همیشه میگم آقا این عشق به دنیای جنها، دنیای ماورا رو در درون خودت بخوابون، به جای این بیا تو مسیر سیر و سلوک، آگاهی تو ببر بالا، اون چیز خوبی که قرار برات اتفاق بیفته به اتفاق میفته. یه مبحث الهی، یه مبحث خدایی، بیا سمت نور. این که جنها چه قبایلی دارن، اسامیشون کیه، این کیه، اون چه شکلیه، این فلانه، اینا نه. و اینا حتما شخص رو گول میزنن. مورد بعدی که تو گول زدناشون هست، بها دادن به شخصه. بهش میگن تو پادشاه فلان قبیله ای. ببینین دوستان، هیچ انسانی نمیتونه پادشاه قبیله جنها باشه. خب و جنا میان اینو گول میزنن، تو قرار پادشاه این قبیله بشی. یه واش کالبدشو وردارن، بیارنش تو مسیر. کالبدش هم ور ندارن، سوژه خوبیه که بتونه انسانهای بیشتری رو جذب کنه در تاریکی. سوژه خوبیه که بتونه دریچه های بیشتری رو باز بکنه. ما میتونیم 1000 مدل دریچه باز کنیم بدونی که حتی خودمونم متوجه بشیم. کافیه 3 دونه سنگ به صورت مثلث بذاری، سنگ هایی که میشه، نه هر سنگی، مثلا چه نوع سنگی باشه. حالا اینا رو توضیح نمیدم چون بعضی سوء استفاده میکنن، متاسفانه این اساتید علوم غریبه. 3 سنگ رو بذاری و یک بخور خاص رو روشن کنی، این خودش دریچه باز میکنه. به همین راحتی ورود میدی بدونی که بفهمی. کافیه بیای تو فاز مدیتیشن، دور خودت سنگ‌های مختلفی بچینی، بیای تو فاز مدیتیشن دور خودت شمع‌های مختلفی رو بذاری، بیای تو فاز مدیتیشن انواع و اقسام بخور رو روشن کنی. اینجوریه که دریچه باز میکنی. وقتی میگیم مدیتیشن اشتباه، اینه که طرف بعد از 1 سال 2 سال خوابای وحشتناک، خواب میبینه جنای بلاهای مختلف سرش میارن، سایه تو خونش میبینه و 1000 تا داستان دیگه. چرا؟ چون نفس عمل اشتباه بوده. شما در واقع مدیتیشن نمی کردی، شما در واقع با انرژی خودت داشتی احضار میزدی، با تمرکز خودت داشتی احضار میزدی. طور انسان 4 عنصره که تسلط روی 4 عنصر داری. منظور از تسلط نه که بتونی 4 عنصر رو تحت کنترل بگیری، نه، در وجودت هست این 4 عنصر. با قدرت 4 تایی یه قدرت تکی رو میکشونی. این داستان ها پس بهای پنهان میدن و یواش طرف ترک عبادت میکنه. بهش میگن بابا تو جایگات بالاه، دیگه نیاز نداری نماز بخونی، نیاز نداری همه ذکر بگی. برای چی همه ذکر میگی؟ من که هستم جنه تو خواب. حالا یا میگیم آقا اصلا طرف اینقدر فشار بهش اومده، حالش پاره شده، مدیوم شده، مثلا تو بود تاریک دیگه، فرکانس پایین، یا اون اوایل اینقدر ترس رو بهش ورود میدن. یکی از اصلی ترین نقاطی که اجنه میتونن به شما به زندگیتون ورود کنن ترسه. اینو بدونید، خیلی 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 مهمه، قوی ترینه اصلا. خب اون اوایل فشار زیادی آوردن، مثلا حال پاره شده، میان بهش چی میگن؟ میگن آقا تو دیگه نیازی ذکر بگی، بابا تو جایگاه داری، تو الان پادشاه قبیله فلان هستی، میدونی؟ اینجوریه. ببینین انسان گفتم نمیتونه پادشاه دنیای جنها باشه، حالا هر قبیله‌ای. تو خواب بیان یه تاج بذارن رو سرت، گولت بزنن، نه، اصلا این داستانا نیست. قراردادهای بین اون پادشاه و پادشاه دیگری و اون انسانه، یک سری قرارداد هاست که حالا اونم خیلی پیچیده است. خب گفتم ترک عبادت، انجام عمل حرام. یه عمل حرامی ازت میخواد انجام بدی. مثلا چی؟ یه نفر مشکل داره، میاد بهت میگه بابا تو که با جنا ارتباط داری، تو که احضار میزنی، تو که استاد علوم غریبه ای، من رزقم بسته هست، افتادم تو چرخه نحسی. شما بهش میگی برو با ادرارت یه
غسل بکن استغفرالله، یا برو فلان کار انجام بده، یا یه گوسفند قربونی کن نصفشو ببر تو قبرستون چال کن و تو اون کارو میکنی و گرفتار میشی و قدرت اون جنه، حالا یا موکله یا هر چی میخوایم اسمشو بذاریم، قدرت اونو بیشتر میکنی و دریچه باز میکنی و خودتو گرفتار میکنی. پس یک بها دادنهای پنهانی هم وجود داره. و نکته بسیار مهم یادتون باشه، اجنه، خب اینایی که حالا توضیح دادم براتون، کاری رو مفت انجام نمیدن برای کسی. این خیلی نکته مهمیه. برای چی باید برای شما یه کاری انجام بده؟ مثلا زن و شوهری که با هم دعوا دارن دیگه دعوا نداشته باشن، طلاق نگیرن اصلا، یا این پسر این دختره خوشش میاد بیای دست ببری تو سرنوشتش اینا با هم ازدواج کنن، چرا باید این کار براتون مفت انجام بده؟ در قبالش چیزایی رو حتی برمیداره. کافیه به اندازه یک سر سوزن از انرژی مثلا کالبد قلبت برداره. شما این کار کردی، آزادم هست و مهم اینه برات این کار انجام بشه. این اتفاق میفته. حالا ما یه مباحثی داریم متاسفانه در همین وسواسا، طرف یه احضاراتی زده، یه سری کارا انجام داده، خب یا اصلا توی احضارش میان میخوان گولش بزنن. مثلا طرف کم آدم معتقدیه در یه حدی، چون اگه باشه این کارو نباید انجام بده، در یه حدی معتقده، میان گولش میزنن. مثلا بهش میگن قرآن رو برعکس بخون. خب این وقتی قرآن رو برعکس بخونه، مثلا میگه خب میخوای موکل قرآنی بگیری، خب بیا آیت الکرسی رو برعکس بخون. شما وقتی قرآن رو برعکس بخونی سر کارت با شیاطینه یا اجنه‌ای که درجه شیاطین دارن. خب اینا کافرن دیگه، درجه شیاطین دارن، درجهشون بالاه. پس این مسائل اصلا شوخی بردار نیست دوستان. هر کس میاد توی این دنیای بقولن ماورا، میاد توی این دنیای مجازی میاد به شما میگه بیاین موکل بگیرین، اینجوریه اونجوریه، نه، فقط خودتون رو گرفتار میکنه. و متاسفانه انسان ها به خاطر میل به قدرت، حالا برتری، تاثیرگذاری روی سری مسائل میرن دنبال این مثال، یا اینکه اصلا ناامید شده از راه طبیعی، از راه خداییش، از راه شرعیش ناامید شده، معمولا همین میرن دعا میگیرن و توی مباحثی دیگه حالا ورود میکنن به انگشترهای موکل دار، خودشون احضار میزنن، چله میگیرن که فلان موکل بیا کارشون رو راه بندازه. پس خدا اینجا چیکار است؟ جدیدنم خب دیگه میدونین اصلا یه مباحثی پیش اومده، میان میگن فرشتگان. دوستان فرشته نمیاد، فرشته اصلا کارش ثابت و مشخصه، مأموریتی که خدا بهش داده رو انجام میده. فرشته بلند نمیکنه بیاد تو رو به دوست پسرت برسونه یا به دوست دخترت برسونه یا به ازدواجتو درست کنه یا بخت و اقبالتو باز کنه یا رزق درست بشه یا بری سر کار. فرشته همچین کاری رو نمیکنه. فرشته نمیاد بده فلان عدد رو بده، فلان کد ابجدی رو بده، بری بزنی رو کارت بانکیت بنویسیش و اتفاق برات بیفته. جدیدن به اسم فرشته این کارا رو میکنن و متاسفانه ما یه مباحثی داریم، مثلا میگه آقا بیا من با شمع درمانیت میکنم، طرف تو خونش یه تعداد شمع روشن میکنه، شما اسم مادرش تو بهش میدی که مثلا از راه دور تو رو درمان کنه، در صورتی که این داره احضار میزنه و اسم شما در اون احضار هست. اتصال به دو جا میخوره، دریچه به دو جا باز میشه، شاید هم فقط پیش شما باز شه دریچه، و این مسائل شوخی بردار نیست. متاسفانه خیلی تبلیغات دروغ توی فضای مجازی گولشون میزنه دیگه. خیلی هم دوست دارن قوانین عالم رو دور بزنن، خب و دور زدن قوانین حالا طبیعت، عالم، هر چی که میخواین اسمش بگین، این فقط کار شیاطینه. پس فکر نکن با یه سری کارا تموم دیگه، الان احضار زدی پولدار شدی، الان احضار زدی وضعت خوب شد، الان رفتی فلان دعا رو گرفتی همه چی درست میشه. نه، خودتو میندازی تو چرخه نحسی و چرخه نحسی کارماهات و گناهات هم میاد روش.
چجوری میخوای این چرخه نحسی خودتو در بیاری؟ فکر کردی به این راحتیه؟ نه، باید تلاش کنی. شوخی بردارم نیست، باید از خدا بخوای، واقعی خواستنت هم واقعی باشه. اگر خواستنت تظاهر باشه نه. و این مسیریه که سرانجامی نداره و خواهشاً اصلا این موکل گیری و این داستاناتون رو بذارین کنار. و کسی میاد مثلا توی پیجش به شما آموزش میده که آقا شما الان این احضار زدی، جنه میاد اینجوری باید صحبت کن، بهش بگو بیا من ازت یه انگشتر میخوام فلان. اصلا هیچ کدوم اینا نیست، اصلا هیچ کدوم از اینا نیست. و یه چیزی بهتون بگم، شما اگر یه کتابی رو از 100 سال پیش هم داشته باشید، تا الان خیلی اتفاقات در دنیای ماورا افتاده. خیلی از اون موجوداتی که با اون احضارا می آوردنشون یا کشته شدن یا تو بند هستن که شما فقط با اون آزادش میکنید، یا اصلا شاید هم اون موجود اصلا نورانی شده، توبه کرده، یا شاید هم اون موجود در خواب رفته، شاید اون موجود اصلا یه جای دیگه است، کلن سیستمش تغییر کرده. خیلی اتفاقات افتاده. فکر نکن ماورای الان ماورای 50 سال پیشه، نه نیست، والله نیست. اون زمان بله یه سری کارا انجام میشد دیگه. من کلیپ تو همین کانال گذاشتم در مورد موجودات رحمانی، بریم ببینید. فرق کرده، اصلا تغییر کرده کلن. خیلی هاشون مردن، خیلی هاشون ببین اصلا خیلی هاشون مباحث ظهور رو میدونن دیگه، میدونن نزدیکه. خیلی هاشون رفتن یه گوشه کنار خودشون رو قایم کردن تا زمانی که شکل بگیره، از اون طریق خدا ببخشتشون، توبهشون رو خدا بپذیره، زمان ظهور ورود کنن تو مسائل، خدا ببخشتشون. ما خیلی از موجودات رو داریم که مثلا 1000 سال پیش جز پادشاهان خیلی بزرگ بادی بوده، خب قلمرو خیلی بزرگی داشته، الان معلوم نیست اصلا کجاست. قبایلی داشتیم که الان اصلا معلوم نیست کجان، اصلا معلوم نیست اون قبیله کجاست. 500 سال کسی ازشون خبر نداره اصلا تو دنیای ماورا، اصلا معلوم نیست کجان، کجا یهو اون قبیله رفته خودشو قایم کرده. اصلا مباحث ماورایی خیلی پیچ تو پیچه، پلهای ماورایی زده میشه، هر موجودی نمیتونه این پلو بزنه، هر موجودی نمیتونه خودشو تو گردابهای ماورایی قایم بکنه. شما مثلا میبینین بین دو لایه، این یک دنیا این یک دنیا، بین این دوتا یک لایه است، تو این لایه یک گردباد درست میکنن، به اصطلاح هم بهش میگن گردباد ماورایی، پیچیده است، اینجا درست میکنن. یه قبیله میتونه تو این قایم بشه و این کجاست خدا داند، شاید توی یک درختی در یک جنگلی اونور جزایر مثلا اقیانوس آرام که هیچ انسانی پاش اونجا نمیذاره و نمیدونن، یا شاید در ریششه. مثال میزنم تو دنیا انسانی، چون تو دنیا انسانی ما جاهایی داریم که انسان زیاد پا نمیذاره و خیلی از موجودات بالاخره موجود تو دنیای ما باید ورود کنه که بتونه ببینه، وقتی ورود نداره نمیتونه ببینه. خیلی مسائل هست. یا در لایه های هوا، نه آسمان، من کار با آسمان ندارم، هوا، در این لایه ها خودشون رو قایم میکنن، یا در لایه های آب خودشون رو قایم میکنن، اصلا معلوم نیست کجاست. حالا میبینی توی یه کتابی به اسم یه استادی که واقعا اون استاد اینو ننوشته، اینا آمدن یه احضاری نوشتن، مثلا اسم اون موجودم اسمش هم نیست، تازه اسم قبیلشه یا اسم گونشه یا اسم نوعشه یا یه اسم مثلا سفلی اصلا گذاشتن، ولی احضار اونه. به خدا خیلی تو کتاب دعاها اینجوریه ها، مثلا احضار جن کافر، پایینش اسم اجنه سفلی نوشته شده. احضار شیاطین، پایینش نمیدونم یه چیز دیگه نوشته شده. اصلا قرقاتی کلن. به خاطر همین میگم ما اکثر این کتاب دعاهایی که میبینی هیچ کدوم بعد ماورایی ندارن. شاید خیلیاتون توی خواب یا توی مثلا کسایی که نسلی توی ماورا بودن داشتن توی خواب دیده باشن، مثلا یه جنی رو میبینی یه کتاب تو دستشه، این کتاب خدا میدونه مال کیه، داره نسل به نسل میگرده، پیدا نمیکنه، ارتباطات اتصالات قطع شده،
نسل اون شخص رو پیدا بکنه. پیدا نمیکنه، آخر مثلا میخوره به تور یه نفر که حالا مدیوم یا استاد بزرگی درخواست میده. اگر اون مدیوم تو مباحث خدایی باشه درخواست رو رد میکنه و اونو قانع میکنه اون کتاب ازش بگیرن ببرن بالا، قانعش میکنه، تموم کنه مسئله رو. خیلی کتابدارها در دنیای ماورا قایم شدن. نبین طرف میاد یه کتابی مینویسه نمیدونم بیان فلان، یا اصلا نیست این داستان ها. گفتم این از موکلین و احضارات. پس چله نشینی، طرف بهت میگه بیاد شب توی بیابون بشین پای درختا و جنگلا و نمیدونم قار، بیا بشین اینجا چله نشینی بکن. اینا شما با موجودات تاریکی داری دست و پنجه نرم میکنی و هر نوعشو گفتم حالا به چه شکله داریم با اینا دست و پنجه نرم میکنیم. مسخره ترین و الکی ترین احضاری هم که بری تو بیابون یا قار یا جنگل یا جزایری یا لب آبی که بزنید، همون اجنه اون اطراف میان اتصال میزنن و از خداش اتصال بزنن. چرا نزنه؟ یک انرژی چهارعنصره خالص هستی، هیچ کاری هم بات نداشته باشه، کامپوت آناناسی براش، میدونی کیف میکنه، نشسته فقط زندگی میکنه، لذت میبره از اون مسئله. این موضوع نکنین این کارا رو. متاسفانه هستن، خیلی ها هستن دارن یه آموزشایی میدن که واقعا یه وقتایی میشن بهش فکر میکنم، میگم این طرف چی داره میگه، چی داره برای خودش میگه، اصلا این به چی وصله، این نه میبینه نه موجودی هم که اون دور برش داره میچرخه اصلا موجودی نیست که به این خدمت کنه. این اصلا جن وراثتیشه یا جن سحر و جادوشه یا یه مش اجنه ریز رختن دورش، میدونی چی داره میگه. این از چیز از خود به خدا خیلی هاشون از خودشون میسازن، از خودشون در میارن، به والله دارم میگم از خودشون یه چیزایی در میارن. طلسم یهودی میای میبینی زیرش قرآنه، طلسم هندی زیرش قرآن نوشته، طلسم نمیدونم اجنه کافر نمیدونم فلان نوشته، قرآن رو برعکس میخونن. یه چیزایی بابا اینا رو از کجا شما پیدا کردید؟ متاسفانه. و این فقط گرفتاری میاره تو زندگی، نحسی میاره، بدبختی میاره، مشکل میاره. ببین انسان قدرت بسیار بالایی داره. شما فقط بشین یک سری کلمات مثبت، یک سری کلمات قدرتمند رو هر روز تکرار کن، بنویس تکرار کن، بنویس تکرار کن، هر روز بنویس من بسیار قدرتمندم، هیچ موجودی نمیتونه روی من تأثیر بذاره، من در ظاهر و باطنم در نور الهی غرق شده. هر روز یه دفتر سفید بگیر و بنویس من ظاهر و باطنم در نور الهی غرق شده، من در حصار الهی هستم، هیچ موجودی در این عالم نمیتونه روی من تأثیر منفی بذاره، هیچ موجودی نمیتونه من اذیت کنه، من در نور الهی غرق شدم، من یک انسان پاک، مثلا یک انسان پاک که در تزکیه نفس بهترین هستم. این چیزا رو بنویس برای خودت. بعد یه ماه 2 ماه نتیجه شو ببین، اون وقت حرف تو عملت یکی میشه. نیازی هم به این داستانا نیست، خدا شاده اصلا نیاز نیست. موجود نورانی کسی رو نمیزنه، موجود نورانی تو سرنوشت دخالت نمیکنه. دعا نویسی که میاد به تو میگه من اجنه رحمانی دارم، بعد میاد طلسم مینویسه، این رحمانی نیست دوستان. متوجه این قضیه اصلا نیست. موجود نورانی در سرنوشت و زندگی هیچ کس دخالت نمیکنه. موجود نورانی از شما درخواستی نداره، بهت نمیگه بیا برو فلان کار برا من بکن، بهت نمیگه فلان کار بکن. اصلا خیلی مثلا چطوری بگم، خیلی اصلا ساده است. همین چند تا کلمه است که دارم میگم دیگه. به والله موجود نورانی کاری نداره که تو اصطلاحاً نفس تو داری میسازی یا نمیسازی. نساختی ول میکنه میره، ساختی میمونه، نساختی میره، تموم شد دارم. با تو رو درواسی اصلا موجودات کلا تو ماورا هیچ رو درواسی با کسی ندارن. حالا گریه کنی، التماس کنی، قسم بدی، اصلا این چیزا نیست. نفست ساختی هست میمونه پیشت. حالا نه که تو خونه زندگیت حواسش بهت هست، رو نفست کار نکرد میگه ولش کن. عبادات درست نبود ولش کن. آدمی باشی تو زندگی ای دخالت کنی، تو زندگی او سرک بکشی، اینو با او دعوا بندازی،
بری بشینی تو قیافه بگیری یه سری دروغ به طرف بگی به اسم اینکه چشمت بازه، به اسم اینکه آینده رو میفهمی و شخص مثلا اصلا آقا تو که آینده رو نمیدونی چرا میری یه سری دروغا به یه نفر میگی؟ ذهن طرف اینقدر درگیر میشه اون آینده نحس رو برای خودش جذب میکنه و تو داری تو سرنوشت طرف دخالت میکنی. موجود نورانی به والله تو این مسائل دخالت نمیکنه. حتی خیلی از موجودات تاریکی بزرگ، پادشاهان و شاههای شاهان هم تو این چیزا دخالت نمیکنن. ولی متاسفانه اصلا هرچی ما میگیم بعضی اصلا باور نمیکنن. انشالله که موفق باشین. اینم از احضارات. والله شما چله بگیر، چله برای حاجت باشه، برای خدا باشه، برای نفست باشه، بسیار عالیه. برای شفای بیمار باشه، اینا چله عالیه، بگیر، هیچ مشکلی نداره. و چله هایی هم که نیاز نیست اعداد مثلا ذکر تعداد بالا بگی، ذکر تعداد بالا بگی، نه. اگر به خدا ایمان داری شما با همون ذکر که من تعداد که 7 بار وقتی میگی مسئلت حل، نیاز نداری پیچیدش نکنین برای خودتون. اسم ابجد اسم تو در بیاری، ابجد اون آیه رو در بیاری، بعد جمعشون کنین با هم، عددی که به دست میاد به تعداد روز. اصلا نیازی به این کارا نیست، اصلا نیازی به این کارا نیست. شما در راه خدا درست برو، پیش برو، اصلا به این بازی ها نیاز نیست، موفقم میشی. و این اشتیاق به دیدن اجنه، اشتیاق به دیدن باز شدن چشم شما رو گرفتار میکنه. شما مسیرتو درست برو، اون اتفاق خوبه برات میفته. تو وقتی روی نفست کار کنی، وقتی عبادات درست باشه، تمرینات درست باشه، انتهاش میشه باز شدن چشم، انتهاش میشه همون عالم غیب، اون که به اون که میرسی. ولی اگر مسیرت اشتیاق چیز دیگه باشه به اون نمیرسی، چون هنوز در لول پایین یا همون فرکانس پایین قرار داری. خیلی نکته مهمیه. ته ماجرا اونه، عالم غیبه. خب ته ماجرا شهوده، ولی تو مسیر خواستهات درخواستات اشتباهه. من میخوام با جن‌ها ارتباط بگیرم، میخوام جن ببینم، میخوام برم جن‌ها رو بکشم، میخوام مردم رو خوب بکنم. تو هنوز خودتو خوب نکردی، چطوری میخوای مردم رو خوب کنی؟ تو هنوز خود داستان داری، چطوری میخوای مردم رو خوب بکنی؟ پس اینا خیلی نکات مهمیه. انشالله که موفق باشین. پنجشنبه از خدا رحمت کنه تمام امواتو، براشون فاتحه بفرستین برای اموات خودتون. انشالله شفای همه مریضا. انشالله هر چه زودتر آقا امام زمان ظهور کنه و آخر عاقبت این دنیا هم مشخص بشه، انشالله راحت بشیم. و شفای همه مریضا، حاجت همه حاجتمندان انشالله. انشالله جوونا عاقبت بخیر بشن، زندگی هاشون درست بشه. انشالله به هر چی که خودتون دوست دارین برسین توی زندگیتون. آرزوهاتون رو به خدا بگید، از خدا بخواین، بگید خدای من همچین آرزویی دارم و براش تلاش میکنم و تو هم کمکم کن. بارالله ها کمکت میکنه. بگو، اعلام کن. و بهترین زمانش هم صبح هنوز قبل اینکه هوا روشن بشه برو زیر آسمون دستاتو ببر بالا، بگو. هر روز این کارو کن. اگر رزقت مشکل داره، اگه میخوای ازدواج کنی، هر روز این کارو بکن. و هی تو ذهنت نگو من بختم بسته است، هی نگو رزقم بسته است. این جادوی کلامه. واقعا رزقت بسته میشه. نگو، اصلا اینو به کلام نیار، نگو، برو دعا بکن، مطمئن باش درست میشه. انشالله موفق باشین. خدا پشت و پناهتون باشه. حتما برای ظهور و سلامتی آقا امام زمان دعا بکنین. خدا پشت و پناهتون باشه. شاد و پیروز باشین. یا علی.